अफगानिस्तान की अवामी तहरीक ने दहशतगर्दों के ठिकानों की तबाही को खुशाइंद करार दी थी। अफगानिस्तान के नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट के सीनियर रुकन फजल अहमद मनावी ने कहा है कि अफगान तालिबान एक जालिम गिरोह है। खुदा का शुक्र है कि अफगान तालिबान का खात्मा हो रहा है। اول هر سنگی که در سر طالب اصابت بکنه ما از استقبال میکنیم، چون گروه ظالم است. به هلاکت ظالم خدا خودش ستایش کردگی است. هر قدر ظالم و ظلم از زمین خدا برچیده شود نعمت است. حاضر هستین که با پاکستان در یک صف استاد شوین و در برابر طالب قرار بگیرین؟ بیشتر هم به شما اشاره کردم که از هر عمل مشروعی که و مردم و کشور ما مفید تمام شود استفاده میکنیم. ما منافع افغانستان، منافع مردم بالاتر از هر چیز میدانیم و ما دلیل وضعیت بسیار به احتیاط و دقیق بسیار شدید میان طالبا و پاکستان. شما کدام رابطه‌ای با پاکستان دارین؟ اگر دارین در چی سطحی است؟ ما با تمام کشورهای منطقه روابط داریم، با کشورهای دنیا روابط داریم، حداقل در اون سطحی که سالهای سال افغانستان و نظامهای مشروع افغانستان روابط داشته، ما روابط داریم.